بو میاد روی گل و آهن، همه خوابن پنجره ها بازن، خونه ها کوچیکن همه تو اتاقن. این واسه یه گرگای شکار ساده است، دور چراغا میچرخن پروانه ها، جیرک ها میخونن آواز بیچاره ها. گوشت نرم نوزاد قبلی مزه کرده، گرگا میرن یه راست به سمت گهواره ها. میپرن خواب مادرها پریشون، جیغ میکشن که گرگا زدن شبیخون. مردای ده با سنگ کف دستشون که باقی مونده از مراسم همین امروز. ولی این سنگا این دفعه چقدر ضعیفن، با سنگ نمیشه این گرگا رو بکنن بیرون. بعد میزنه تو شب چشم سرخشون، میفته تیکه های گوشت نوزاد لب دندون. وقتی وحشت میگیره همه جا رو، همه قبول میکنن اولین ایده ها رو. یکی سر جوبشو آتیش زد و آورد، گفت فقط با آتیش میشه ترسون گرگا رو. دستاش ترس یخ کرده بود و لرزید، چوب دستش افتاد تو همه زوزه ها. چقدر این شعله ها وحشی و سریع اناخ، چقدر خشک و پوشالیان دیوار این خونه ها. عقب واسه با هم صحبتی نداریم، حتی اگه باشی بزرگترین فداییم. میدونم دیدنمون بدن تو میلرزونه، همه نقره دعای جهنمو میترسونه. وقتی داره میره پایین شیشه ماشینم، با یه نگاه میفهمم همه پیش آجیدن. جای آدمایی مثل ما رو نمیشه خالی کرد، به دیگو مارادونا نمیشه لای زد. من شوهم و دستم کلید پایتخت، باید به گوش کل دنیا به پیچ جایزم. با هر دمی نمیشم شریک جایدم، دیگه با کسی نمیشینم نسی پای هم. برا بکس رد و لب میزنم با کلمات مون، دورمون پر شده از طرف دار خوب. باید کنار ماها بکنیم فقط دار زود.